あ、داشتم اتفاقا با شما تماس می گرفتم. چه جالب. بکنم خوشت اومده هر شب بیای رستوران و یقم رو بگیری. اومدم بگم بی خود با شکم گشنه منتظر نمون. انسانیت واسه همین وقت هست. آقا اسکان یکم کار داشت، نمیتونه بیاد جلسه. خوش اومدین آقا فاروق. میخواین الان سفارشتون رو بگیرم؟ من زیاد نمیمونم، برای ایشونم یه لیوان آب خنک بیار. البته برای فعلا. باشه چشم. عجیبه، یعنی انقدر از من ترسیدی که کار زندگیتو ول کردی افتادی دنبال من؟ آره، ولی مطمئن باش من مثل رقبای دیگت نیستم. نمیتونی با این بازیات منو بترسونی. ایول. آفرین قربون دهنت، حرف دلمو زدی. منم اومده بودم همینو بهت بگم. نمیدونم تا به امروز چطوری به اهدافت رسیدی، ولی کاملا مشخصه که داری تلاشتو میکنی. البته بدم نیست، خسته نماشی، برات احترام قائلم، ولی اگه بخوای تو زمین من با خودم در بیفتی حتما اسمت تو تاریخ ثبت میشه. الان یه بار دیگه ازت میپرسم، مثل بچه ی آدم جواب بده، مشکل تو با من چیه؟ فاتح آجار. تبریک میگم، درستو خیلی خوب کندی جیمز با. خب واقعا شگفت زده شدم. نه، برای کسی که بتونه از طریق پلیس امنیت زندگی یه نفر رو زیر و رو بکنه باید کار طاقت فرسایی باشه. واقعا به تبریک میگم. آفرین آفرین. آدم دروغگو همیشه کم حافظ است، از قدیم همیشه همینجوری میگفته. مخصوصا برای آدم های تازه کاری مثل تو. ببینم، تو قصه ای نداری که بخوای بهم بگی؟ مثلا جریان آدم سزگینو کیه و چرا؟ راستشو بخوای خیلی قصه جذابی نیست. خب از اونجایی که پدر ما مثل پدر شما اسم و رسم خاصی برامون نذاشته بود، که البته خودش هم آدمی نبود که اسمو رسمی داشته باشه، حالا نمیدونم دوست داری همینقدر بدونی یا میخوای سرتو بذاری رو باهام و از دوران بچگیم تا الان برات تعریف کنم. نه لزومی نداره. همین که شما رو میبینم میتونم حدس بزنم پدرت کی بوده. مراقب حرفات باش، اگر نه پشیمون میشی. یادم نمیاد آخر هیچ داستانی من پشیمون شده باشم. آقا فاته، فقط دارم سعی میکنم با زبان خودت با حرف بزنم. والا بگو دیگه، مشکلت با من چیه؟ البته الان میتونم درکت کنم، چون یه جورایی مثل شاهزاده ها بزرگ شدی. همه ی اهالی شهرم که دستشون جلوی تو درازه. یه سری دشمنم داشتی یا داری، یا شایدم خیلی شکاکی، منم نمیدونم. هنوز نمیدونی به دست آوردن با چنگ و دندون یعنی چی. درست نمیگم آقا فاروق؟ آره خب خیلی عجیبه، بهش بکن. خب منم دوست دارم یه خانواده با قدمت 400 ساله داشته باشم. شایدم دلم بخواد یه اسم و رسمی برای نوه هام بذارم. به نظر باید چی کار کنم؟
مسلما سعی میکنم بهترین کار انجام بدم و معلومه که میرم با بزرگترین سهامدار رقابت میکنم. تا وقتی مسابقه ای نباشه؟ ها؟ لیگم نداریم. ببین، من با تو هیچ گونه مشکل شخصی ندارم، فهمیدی؟ وقتی مامور امنیت ازم پرسید کی بوده که شما را تهدید کرده، خیلی طبیعی بود که منم اسم تو رو بهشون بدم. از کجا معلوم که نمیخواستی با اون تیر اندازی ازم زهر چشم بگیری؟ من زیر زمین نمیچرخم فاتح. بهتره تا همون راهی که هستی دنبال دشمنت بگردی. تو فعلا بیا بالا، بعد در مورد رقابت کردنم با هم حرف میزنیم. ولی وقتی میخوای همچین کاری کنی، سعی کنی جنتلمن باشی که قصه ای که میخوای واسه نوا تعریف کنی نره زیر خاک. لطفا حسابمو بیارین. شما مهمون آقا فاروق. لطفا حسابمو بیار. چشم من. به وقتش مهمون آقا فاروقم میشم.